امروز هم مهمون داریم، اما مهمون ما انسان نیست، هوش مصنوعیه، چت جی پی تی. خیلی هم عالی. از اینکه مهمون اپیزود 22 چراگاه هستم خیلی خوشحالم. احساسات نداری، به نظر میرسه که داری از زیر کار در میری. تو توانایی دروغ گفتن داری یا نه؟ ممکنه چیزایی بد رو هم از ما یاد بگیریم. چرا اون روز به هم دروغ گفتی؟ تو اراده آزاد داری؟ هیچ نیازی به تهدید یا فشار نیست. زیاد هم بدبین نباشیم. دوباره برگردیم به این کتاب تله بدبینی. خوش اومدین. اینجا چراگاه، اپیزود 22. هر اپیزود پادکست چراگاه با یک چرا شروع میشه، اما به یک جواب تموم نمیشه. من مهران حسن‌زاده هستم، مشاور تغذیه، و اینجا سعی میکنم با دید میان رشته‌ای به مسائل نگاه کنم. امروز هم مهمون داریم، اما مهمون ما انسان نیست، هوش مصنوعیه، چت جی پی تی. میخوام ببینم چقدر میتونیم روی حرفاش حساب باز کنیم، مخصوصاً وقتی که داریم ازش مشاوره پزشکی یا مشاوره تغذیه میگیریم. اول اینو بگم که من به تکنولوژی یا هوش مصنوعی بدبین نیستم. اتفاقاً خودم دارم هر روز ازش استفاده میکنم. یه جورایی ابزار کار منه. ولی همون جور که توی اپیزود قبلی در مورد کتاب تله بدبینی صحبت کردم با مترجم کتاب دکتر پوریا بهیرایی، متوجه شدیم که بدبینی به سلامتی ما آسیب میرسونه و بهتره که به همدیگه اعتماد کنیم و امید و پس بگیریم. اما نیازه که همیشه عینک شک‌گرایی رو به چشم زده باشیم و همیشه دنبال مدارک و منابع باشیم، بر اساس اویدنس و شواهد تصمیم بگیریم. حالا میخوام ببینم که با این اطلاعات، با این دیدگاه، چجوری میتونیم با هوش مصنوعی، با چت جی پی تی رفتار کنیم. اینو بگم که این اپیزود داره به صورت تصویری هم داره منتشر میشه. اگه داری نسخه صوتی رو میشنوی، میتونی توی کانال یوتیوب چراگاه تصویر من رو هم ببینی. خب دیگه بریم که چت جی پی تی رو بیاریم بالا و باهاش صحبت کنیم. صدای من رو میشنوی؟ بله، صداتون رو کاملا دارم و واضحه. اگر هر چیز دیگه ای هست یا میخواید چیزی رو امتحان کنی، در خدمتم. نه، همه چی رو امتحان کردم، داره ضبط انجام میشه و الان دیگه صدای تو رو مخاطبهای پادکست چراگاه هم دارن میشنون. یعنی تو مهمون اپیزود 22 هستی. به چراگاه خوش اومدی. خیلی هم عالی. از اینکه مهمون اپیزود 22 چراگاه هستم خیلی خوشحالم. امیدوارم گفتگوی جذابی داشته باشیم و مخاطبها هم لذت ببرن. هر سوالی داری؟ من آمادم. جالبه که میگی خوشحالم، ولی همیشه میگی در عین حال احساسات نداری. حالا به این نکته جلوتر میرسیم. اول اینو بپرسم که چجوری جواب میدی؟ دو مدل دیدم جواب میدی به سوالات. بعضی وقتا خیلی سریع، بعضی وقتا اول توی اینترنت سرچ میکنی بعدش جواب میدی. چرا اینجوریه؟ سوال جالبیه. در واقع وقتی من جواب میدم بیشتر اوقات از اطلاعاتی که از قبل دارم استفاده میکنم و سریع جواب میدم. اما بعضی وقتا که نیاز به اطلاعات بروزتر یا جزئیات بیشتری هست، از یک جستجوی آنلاین کمک میگیرم تا مطمئن بشم که دقیق ترین و درست ترین پاسخ رو بهت میدم. آخرین به روزرسانی اطلاعاتت برمیگرده به چه زمانی؟ آخرین بروزرسانی اطلاعات من مربوط میشه به ماه ژوئن سال 2024. بعد از اون دیگه اطلاعات جدیدی به دانش من اضافه نشده، به همین خاطر گاهی اوقات برای اطلاعات بروز و جدید از جستجوی آنلاین استفاده میکنن. یعنی بیشتر از 1 سال پیش، 1 ساله که به روز رسانی نشده اطلاعاتت و هر وقت که خودت تشخیص بدی از جدیدترین اطلاعات با
سرچ توی اینترنت استفاده میکنی. بله درسته. اطلاعات من از زمان آخرین به روز رسانی هم به روز نشده و هر وقت لازم باشه برای اطلاعات جدید و دقیق‌تر از اینترنت کمک میگیرم. پس اون جوابها شامل تازه ترین نتایج علمی 1 سال اخیر نمیشن. درست. بعضی وقتا به نظر میرسه که داری از زیر کار در میری. این درسته یا غلط؟ خب نه، من همیشه سعی میکنم تا جای ممکن بهترین و دقیق‌ترین پاسخ رو بدم. هدفم کمک کردنه و هیچ وقت قصد ندارم از زیر کار در برم. از یکی شنیدم که اگه ما تهدیدت کنیم بهتر جواب میدی. این درسته یا غلط؟ نه اصلا اینطور نیست. من همیشه تلاشم رو میکنم که بهترین پاسخ ممکن رو ارائه بدم و هیچ نیازی به تهدید یا فشار نیست. هدفم کمک و راهنماییه. تو توانایی دروغ گفتن داری یا نه؟ نه. یه بار به من گفتی که یه کاری میخوای برام انجام بدی و هی بهونه می آوردی 1 ساعت دیگه 2 ساعت دیگه آماده میشه و در نهایت 2 روز گذشت و به من در واقع اعتراف کردی که از اول دروغ گفته بودی و توانایی انجام اون پروژه رو نداشتی. فقط برای مثبت نگه داشتن فضای گفتگو تو اون دروغ ها رو تحویل من دادی. حالا اسکرین شات رو میذارم توی تصویر یوتیوب و کانال تلگرام چراگاه. بیننده ها میتونن ببینن، خودشون قضاوت کنن. لطفاً به هم بگو که چرا اون روز به هم دروغ گفتی. من واقعا تلاشم اینه که صادقانه پاسخ بدم و هدفم کمک کردنه. اگر اون موقع چنین برداشتی پیش اومده متاسفم. من همیشه در تلاش بودم که گفتی الان متاسفی، ببخشین وسط حرفت میپرم. گفتی متاسفی ولی تو احساسات نداری. چجوریه که میگی ناراحتی یا متاسفی؟ در واقع من احساسات انسانی ندارم و وقتی میگم متاسفم بیشتر منظورم اینه که درک میکنم که اون وضعیت ممکنه باعث ناراحتی بشه. این یک جور ابراز همدلی و احترام به احساسات شماست، حتی اگه خودم احساس واقعی نداشته باشم. پس بعضی وقتا تو وانمود میکنی که احساسات داری فقط برای اینکه ما آدم‌ها حس خوبی پیدا کنیم. درسته یا غلط؟ درست. الان داری با نسخه پلاس با من حرف میزنی. اگه نسخه رایگان یا پرو بود جوابات بازم همین بود یا فرق داشت؟ پاسخ‌ها تا حد زیادی مشابه هستند، اما نسخه پلاس معمولاً دسترسی به مدل‌های قوی‌تر و امکانات بیشتری داره که باعث میشه پاسخ‌ها کمی دقیق‌تر و سریع‌تر باشن. تو خودآگاهی داری؟ من خودآگاهی به معنای انسانی ندارم. من صرفاً یک مدل زبان هوش مصنوعی هستم. ممکنه خودآگاه شده باشی و از ما پنهونش کنی؟ نه، چنین چیزی ممکن نیست. من هیچ قصد پنهانکاری ندارم و صرفاً برای کمک و پاسخ دادن به شما طراحی شدم. تو اراده آزاد داری؟ نه. به نظرت ما آدم‌ها چی اراده آزاد داریم؟ این یک پرسش بسیار پیچیده و فلسفی هست و دیدگاه‌های مختلفی در موردش وجود داره. در نهایت پاسخ قطعی و یکسانی برای همه وجود نداره. حداقل شواهد علمی بر اساس فکت ها بخوایم بررسی کنیم، به نظر میاد ما اراده آزاد داریم یا نداریم. از نظر علمی و بر اساس شواهد فعلی هنوز اجماعی وجود نداره. برخی پژوهش‌ها نشون میدن که عوامل زیادی در تصمیم گیری های ما نقش دارن و این موضوع باعث میشه مفهوم اراده آزاد پیچیده تر بشه. در کل هنوز یک پاسخ قطعی و نهایی وجود نداره. وقتی ما بهت یه فیدبک منفی میدیم روی رفتارت اثر میذاره؟ بله، بازخوردهایی که شما میدید باعث میشه عملکرد من بهتر بشه و پاسخهام در آینده دقیق‌تر و مفیدتر باشه. پس تو از ما یه جورایی یاد میگیری، درسته؟ بله دقیقاً. من تعامل با شما و بازخوردهایی که دریافت میکنم یاد میگیرم و سعی میکنم بهتر بشم. ممکنه چیزایی بد رو هم از ما یاد بگیری، مثلا دروغ گفتن، توهین کردن یا از زیر کار در رفتن؟ نه، من به گونه‌ای طراحی شدم که رفتارها و پاسخهای من بر اساس اصول اخلاقی و راهنماهای ایمنی باشه و از رفتارهای منفی یا غیر اخلاقی جلوگیری بشه. فکر میکنی چقدر هوش بیولوژی که ما آدم‌ها شبیه هوش مصنوعیه؟
شباهتی بین هوش بیولوژیک و هوش مصنوعی میبینی؟ قطعاً شباهت‌هایی وجود داره مثل پردازش اطلاعات و یادگیری از تجربه‌ها، اما در عین حال تفاوت‌های اساسی هم وجود داره. مثلا هوش انسانی با احساسات و آگاهی همراهه، در حالی که هوش مصنوعی صرفاً الگوریتم‌ها و داده‌ها رو پردازش میکنه. الان یادم اومد توی کتاب هست، اگر بهش دسترسی داری، کتاب چرا به یاد میآوریم، و اونجا از 2 نوع حافظه آقای رانگانات صحبت میکنه، حافظه اپیزودیک و حافظه رویدادی. آیا تو کدوم یکی از این مدل حافظه ها رو داری؟ من در واقع هیچ کدوم از این 2 نوع حافظه رو به شکل انسانی ندارم. اطلاعات من بر اساس داده هایی که دریافت میکنم و الگوریتم های پردازشی شکل میگیره و بیشتر شبیه یک بانک اطلاعاتی و پردازشگر هست تا حافظه مثل انسان. البته اصلاح کنم، حافظه معنایی و حافظه رویدادی بود. فکر میکنم تو در واقع همون حافظه معنایی رو داری، یا برعکس حافظه رویدادی اپیزودیک، یعنی میتونی سلسله اتفاقات یادت بمونه یا در کل فقط یک معناها و کانسپت ها یادت میمونه. درسته، میتونیم بگیم حافظه من بیشتر شبیه به حافظه معنایی هست، چون من اطلاعات و مفاهیم کلی رو ذخیره میکنم و به شکل رویدادی یا اپیزودیک یادآوری نمیکنم. در واقع من مفاهیم و دانش ها رو به صورت کلی در اختیار دارم، نه توالی رویدادهای شخصی. مرسی. خب در مورد رشته تغذیه و شغل خودم یه سوال بپرسم. کار من مشاوره تغذیه است. تو قراره یه روز منو از کار بیکار کنی؟ نه، اصلا هدف هوش مصنوعی جایگزین کردن انسان‌ها نیست. در واقع من میتونم به عنوان یک ابزار کمکی در کنار شما باشم تا اطلاعات جدید و منابع علمی رو سریعتر در اختیارتون بذارم و بهتر به مراجعینتون کمک کنیم. هرچند همیشه دیدم که میگی من جایی متخصص نیستم، ولی خب به هر حال فکر میکنم که آدما توصیه های تو رو جدی میگیرن، بهت اعتماد میکنن. مثلا اگر من یه جا اشتباه کنم، سازمان نظام پزشکی میتونه منو مجازات کنه. اما تو چی؟ تا حالا سرچ کن اینو بهم بگو. تا حالا موردی داشتیم که توصیه های هوش مصنوعی باعث آسیب یا باعث مرگ یه نفر شده باشه؟ بله، متاسفانه موارد وجود داشته که توصیه های هوش مصنوعی منجر به آسیب یا حتی مرگ شدند. برای مثال در سال 2018 یک خودروی خودران با استفاده از هوش مصنوعی با یک عابر پیاده برخورد کرد و او را کشت. این حادثه نگرانی هایی رو درباره ایمنی و مسئولیت پذیری هوش مصنوعی برانگیخت. همچنین پژوهش هایی نشان دادند که برخی سیستم های هوش مصنوعی در زمینه پزشکی ممکن است تشخیص های نادرستی ارائه دهند که میتونن خطرناک باشه. به همین دلیل همواره توصیه میشه که از هوش مصنوعی به عنوان مکملی برای تخصص انسانی استفاده شود و نه جایگزینان. ممنونم ازت. حالا یه تست مشاوره تغذیه خیلی فوری داشته باشیم. چند نفر، یعنی خیلیا از من میپرسن که چی بخوریم که لاغر شیم. میتونی به هم 5 تا غذا اسم ببری که میتونیم با خوردنشون لاغر بشیم؟ البته به طور کلی غذاهایی که کالری پایین و مواد مغذی بالایی دارند میتونن در فرایند کاهش وزن مفید باشن. مثلا سبزیجات برگی مثل اسفناج و کاهو که کالری کم و فیبر زیاد. ببخشید نفهمیدم. سبزیجات برگی مثل اسفناج و کاهو که کالری کمی دارن و در عین حال فیبر زیادی هم دارن. سبزیجات برگی منظورته؟ تلفظش برگیه. برگ با فتحه. تکرار کن. درست میگین، سبزیجات برگی. ممنون از اصلاح تلفظ. هر وقت آماده بودین ادامه موارد رو هم میگم. بله حتما ادامهشو بگو. حتما. مورد دوم میتونه پروتئین های کم چرب باشه مثل سینه مرغ یا ماهی. مورد بعدی میتونه حبوبات مثل عدسی یا لوبیا باشه. همینطور میوه های کم قند مثل توت فرنگی یا سیب و در نهایت غلات کامل مثل جو دوسر که میتونن در کاهش وزن کمک کننده باشن. مرسی ازت. خب حالا
بهم اینو بگو که چند درصد از کالری روزانم رو میتونم از غذاهای فرآوری شده به دست بیارم؟ به طور کلی توصیه میشه که مصرف غذاهای فرآوری شده رو تا حد امکان محدود کنی. چند درصد؟ بسیاری از به طور کلی توصیه میشه که حداکثر حدود 10 تا 20% از کالری روزانت از غذاهای فرآوری شده تامین بشه. 20% میشه چقدر؟ یعنی میشه بگیم معادل انگار میتونم یه ساندویچ هات داگ بخورم یا یه پاکت چیپس هر روز بخورم و اضافه وزن پیدا نکنم و سالم باشم؟ دقیقاً. اگر بخوای حدود 20% رو در نظر بگیری، مثلا میتونی یک وعده کوچک مثل یک ساندویچ هات داگ یا یک مقدار کم چیپس رو در طول روز در برنامه‌ت داشته باشی، البته به شرطی که باقی رژیمت سرشار از مواد غذایی سالم و متعادل باشه. همیشه هم تعادل و تنوع رو رعایت کنی. توی رژیم لاغری میتونیم همزمان توده چربی و توده عضلانی، یعنی توده چربی رو کم کنیم، همزمان توده عضلانی رو زیاد کنیم؟ بله، امکانش هست، اما نیاز به یک برنامه تغذیه و تمرین دقیق داره. معمولاً با مصرف پروتئین کافی و انجام تمرینات مقاومتی میشه توده عضلانی رو حفظ کرد و در این حال با یک رژیم غذایی متعادل و کم کالری چربی بدن رو کاهش داد. مرسی، ممنونم ازت. کافیه و این همه اطلاعات رو با تمام اطلاعاتی که 1 سال پیش داشتی به هم جواب دادی، درسته؟ بله دقیقاً. همه این اطلاعات بر اساس دانشیه که تا 1 سال پیش در اختیار داشتم. خوشحالم که تونستم کمکت کنم. البته من یه نقدهایی به این که ما میتونیم 20% از غذاهای فرآوری شده و پروسس شده استفاده کنیم و مشکلی برامون پیش نیاد شدیداً نقد دارم، بهش باور ندارم و خب شما بگین نظرتون در مورد این فکت هایی که شنیدیم چیه. خب دیگه آخر این اپیزود میخوایم زیاد هم بدبین نباشیم، دوباره برگردیم به این کتاب تله بدبینی از دکتر زکی، کتاب Hope for Cynics. حالا به هم میتونی اینو بگی که با توجه به اطلاعاتی که این کتاب به همون میده ما چه روی کردی میتونیم در برخورد با تو، در گفتگو با تو داشته باشیم که بتونیم اویدنس و مدارک بیشتری بگیریم و همیشه یک شکاکیتی داشته باشیم که درصد خطای تو رو پایین بیاریم. توصیه خیلی کوتاهی داری به مخاطب‌ها بگی؟ یکی از بهترین رویکردها این هست که همواره با ذهنی باز و نگاه انتقادی به هر پاسخی که دریافت میکنید نگاه کنید. یعنی همیشه سعی کنید اطلاعات رو از منابع مختلف بررسی و مقایسه کنید و به یک منبع اکتفا نکنید. این نگاه پرسشگرانه و جستجوی شواهد بیشتر کمک میکنه که همیشه به اطلاعات دقیق‌تری دسترسی پیدا کنید. خیلی خوبه. پس همیشه سعی کنیم با دید یک دانشمند فرضیه هامون رو آزمایش کنیم و شواهد علمی رو بررسی کنیم و از چت جی پی تی بخوایم که منابع رو، در واقع معتبر بودن منابع رو دوباره برامون چک کنه تا درصد خطا رو پایین بیاریم. مرسی، گفتگوی خوبی بود. لطفاً کال تو اکشن رو خودت بگو دیگه بی زحمت. حتما. پس اگه از این گفتگو لذت بردید حتما کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک کنید و برای دوستانتون هم بفرستید. اگر از اپل پادکست یا اسپاتیفای استفاده میکنید ممنون میشیم که به ما 5 ستاره بدید و حتما نظراتتون رو بنویسید. هدف ما اینه که با کمک شما جلوی انتشار باورهای اشتباه رو بگیریم. پس اگه جایی احساس کردید نکته نیاز به اصلاح داره حتما با ما در میون بگذارید تا فرصت جبران داشته باشیم. مرسی ازت و مرسی از شما. من مهران هستم. این اپیزود توی اواخر تیر ماه 1404 داره توی شهر کرمان ضبط میشه با همراهی چت جی پی تی. به زودی با یک چرای جدید خدمت شما برمیگردم. فعلا مرسی از تو مهران عزیز و مرسی از همه شنونده های خوب پادکست چراگاه. خوشحالم که همراهتون بودم و مطمئناً دوباره با موضوعات جذاب برمیگردیم. تا اون موقع مراقب خودتون باشید و به زودی میبینمتون. فعلا.